زکات عسل زکات دارد یا ندارد؟ لا زکات فی العسل. در عسل زکات نیست، یعنی خودی از زکات خودی عسل مثلا دهش یکش عشر نمیدهیم و هو قول جمهور العلماء. این قول جمهور علماء منهم مالک و الشافعی، از جمله قول مالک و شافعی. و ذهب الحنفیه و احمد الى ان فيه الزکاه، لیکن امام احمد و امام ابو حنیفه رحمت الله علیه گفتن که در عسل زکات است. عسل، کسی که عسل میگیرد از زمین، اینا برای چی اینا زکات هست؟ گفتن برای اون که زکات از اون چیزی که از زمین میبراید، زکات زراعت، زکات دهقانی، اون چیزی که از زمین میروید. اصلا گل ها و برگ های درخت ها یا گیاه ها اینا از زمین میروید، عسل رفته از اون میچیند، بعد عسل جمع میشد. یعنی خلاصه عسل از زمین میبراید. بنابراین حنفی ها و امام احمد زکات را واجب است در عسل گفتن. و فی العسل اذا اخذ من الارض العشر قل او کثره، یعنی عسل به یک قول خواه بسیار باشد خواه کم باشد، از زمین عشر باشد عشر میدهد. عشر 10 یعنی 10 کیلو عسل گیرد 1 کیلوش زکات است. اگر زمینش یعنی زمینی بی پول باشد، مثلا زنبورهاش میبرد به کوهسار، از هیچ کس نلاگ نمیتید، به هیچ کس پول نمیتید، یا اینکه زنبورهاش میبرد به یک صحرا میماند، رفته زنبورهاش از گلها عسل جمع میکند و برای همین یگان مشقت صرف نمیکند، پول نمیتید، برای اجاره نمیگیرد زمینه برای چیدن عسل. در این حالت از 10 میتید، یعنی 1 تن عسل گیرد 100 کیلوش زکات میتید. یعنی زکاتی وزنین است. از 10 عشر میگن کو این زکات زراعت از همه زکات ها قیمت است. از زکات زراعت 1 دیگه بلندش است و یکون و حیات میشد یا نمیشد. و فی الرکاز الخمس گفتن. ریکاز آدم یک چقوری میکاود یا یک چاه میکاود که ناگاه یک کوزه طلایی میبرد، در نشه میبیند که طلای از صندوق میبرد که 100 کیلو طلاش است مثلا، از وای 5 کش میتد، اگر به شرطی که اون طلای زمانی جاهلیت باشد، یعنی طلایی که از 1400 سال پیشتر رنگ طلا باشد، یعنی حال دینی اسلام نامده پیشتر طلاها باشد. از کجا میفهمیم؟ از همون رسم پادشاهاش، از همون نوشتجاتهاش. به طلاها غالبا سالی همون طلا را نوشته، یگان چی نوشتجات دارد، علامت دارد. اگر هم خیلی علامتاش باشد که همین طلای زمانی جاهلیت هست، از این 5 زکات میبرید، یعنی از 100% 20% میبرید. 100 کیلو طلا گرید 20 کیلو زکات میدید. این از همه زکاتی بلند است. این خیلی زکات دشوار است، این خیلی آدم به این دوچار شدنش. بعد این 10 یعنی آدم اگر در یک زمینی حاصل گیرد که آبش بی پول باشد، مثلا آبی باران کتی میشد، یک کوهی تیاره گرفته است، دانه گندم پاشیده است، باران میبارد، گندم میبارد، حاصل میگیرد، از این 10 کش میتید. 1 تن اگر گندم گیرد 100 کیلو زکات میتید. اگر رنگ جاهای ما آبا جنگ کتی، آبا کشاکشی کتی، آبا پول کتی وزنین باشد، نصف عشر میتید. ببینید شریعته، نصف عشر. نصف عشر نصف 10 یعنی از 21 یعنی 100 کیلو 1 تن اگر گندم گیرد 100 کیلو نمیتید و 50 کیلو میتید، اگر زمینش آبیاریش پولکی باشد. خب این بود درباره زکات عسل.